بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستا، این موضوعی است که به ایمان و عقیده ما مسلمان ها تعلق می گیرد. خداوند متعال انسان ها را آفریده است تا همین انسان ها که مخلوق خداوند هست خالق خود را بشناسند و به مو خالق خود ایمان بیاورند و عبادت و بندگی همو خالق خود را بکنند. این خلاص هدف از آفرینش انسان ها هست. انسان یک مخلوق مکرم خداوندی هست. خداوند انسان یک مخلوق مکرم آفریده است. برایش کرامت داده است، برایش عزت داده است، برایش مقام داده است در بین دیگر مخلوقات. ولقد کرمنا بنی آدم، ما تکریم نمودیم، برتری دادیم چرا؟ انسان نسبت بر دیگر مخلوقات. پس تکریم خداوند به این مخلوق به این معناست که این مخلوق باید کاملا پابند دین خدا باشد و پابند حکم خداوند باشد و حکم خدا را و شریعت خدا را در زمین خدا تنفیذ نماید. این از دوستا هدف از چی؟ هدف از وجود ما انسان ها در این جهان پهناور و بزرگ. دوستان، مفهوم شگفتی های آفرینش بسیار یک موضوع مهمی است. خداوند متعال در طول تاریخ بشر سنتش به این رفته بود که باید پیامبران را برای امتهای مختلف در جاهای مختلف در زمانهای مختلف بفرستد. هدف از بعثت پیغمبران این بود که همین پیغمبران وسیله باشند بین انسان ها بین خداوند متعال. او شریعت را که خداوند برای انسان ها داده است، او شریعت را که خداوند برای انسان ها فرستاده است، او را همین پیامبر برای انسان ها چه بکند؟ او را عرض و تقدیم بکند. هدف از شریعت خداوند چیست؟ ایست که انسان ها خالق اصلی و آفریدگار واقعی جهان را بشناسند، به او ایمان بیارن و پرستش و بندگی مخالقه بکنن. این هدف از چیست؟ هدف از آفرینش ما انسان هاست. در این جهان خداوند متعال چیزهای خیلی زیاد را آفریده است. وقتی که ما برنامه شگفتی های آفرینش شرح میتیم به این معناست که خداوند متعال در این جهان نعمت های بی پایان را آفریده است. حدود و مرز ندارد که ما بگوییم این نعمت ها آخرین مرزش به فلانی نقطه می رسد. نه خیر، نهایت ندارد. چرا که چیزهایی است که ما رو می بینیم، چیزهایی است که ما رو نمی بینیم. مخلوقاتی است که مرئی است، مخلوقات است لامرئی، مخلوقات است محسوس، مخلوقات است غیر محسوس. پس نتیجه چی میشه؟ نتیجه این میشه که ما انسان ها با تمام کم و کیفی که در جهان هست به خداوند متعال ایمان بیاوریم. ایمان بیاوریم به کی؟ به خداوند متعال، که خداوند خالق اصلی این جهان هست. خداوند خالق اصلی چیست؟ این جهان است و این جهان خداوند متعال آفریده است. این چیزی هدف از آفرینش ما انسان ها در همین جهان هست. دوستا، هدف شگفتی ها و هدف آفرینش چی است؟ در این جهان ما اگر متوجه شیم دوستا،
4 نوع مخلوق موجود است. وقتی که ما جهان میگیم یعنی همین دنیایی که ما در او هستیم. خداوند در همین جهان تقریبا 4 نوع مخلوق را آفریده است. یکی حیوانات میگوین، نباتات میگوین، جمادات میگوین و مایعات میگوین. این چیزی مخلوقات است. حیوانات، مثلا حیوانات شامل تمام زنده جان ها هست که انسان هم از جمله چیز حیوانات است، یعنی یک زنده جان است. حیوانات از حی گرفته شده. حی یعنی زنده. ما او را در زبان فارسی به نام زنده جان یاد میکنیم. حیوانات یعنی زنده جان ها. او مخلوقی که حرکت میکند. در او روح است. وقتی که روح از او بیرون شد دیگه از حرکت میافتد. مثلا ما انسان ها هستیم، وقتی که انسان عمرش به پایان رسید دیگر پیکره انسان حرکت کرده نمیتواند. یک حیوان است، گاو است، شتر هست، گوسفند است و یک پرنده هست، مرغ است. وقتی که او را ذبح میکنین به خاطر خوردن، تا وقت ذبح ای زنده است، حرکت میکند. وقتی که گلونش بریده شد میمیرد، دیگر از حرکت میفتد. این چیزی حیوانات است. نباتات مانند درخت ها هست، میوه ها هست، سبزیجات هست. این نباتات است، یعنی به این معنی است که می روید و دیگر وقتی که وقتش تمام شد از بین می رود. جمادات به می شکل است دوستا که مثلا سنگ است یا جمله جمادات است. کوه ها هست از جمله جمادات هست. مایعات مثل آب است و دیگر مخلوقات هم خیلی زیاد است در جهان که ایره به نام عالم یاد میکنن، یعنی جهان یاد میکنن. در همین مخلوقاتی که خدمت شما عرض کردم، در هر مخلوق خداوند عجایب و غرایبی هست. بسیار چیزهای عجیبی هست. بسیار چیزهای عجیبی هست. شما ببینید دوستان، مثلا خداوند متعال در سوره زاریات می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و فی انفسکم افلا تبصرون. و فی انفسکم افلا تبصرون. ببینید که در سوره زاریات خداوند متعال چی می فرماید. سوره زاریات در ببینیم در کدام جزء قرآن کریم هست که قبل از این آیت و بعد از این آیت خداوند متعال برای ما چی فرموده است. سوره الزاریات در سوره زاریات خداوند متعال می فرماید و فی انفسکم افلا تبصرون، یعنی هدف است که ای انسان ها در خود چرا نمیندیشید. مشکل ما می آیت خدمت شما عرض کنم. سوره الزاریات آیه 21. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. خداوند متعال در رابطه به صفات متقین می فرماید ان المتقین فی جنات و عیون آخذین ما آتاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. ببینید در آیه 20 و 21 که به موضوع ما ربط دارد، یعنی خداوند در رابطه به متقین و پرهیزگارا فرمود که متقین در روز قیامت در بهشت در چی می باشند؟ فی جنات و عیون، در باغهای هستند، در چشمه های آبی هستند که از تصور ما چی است؟ بیرون هست. ما تصور کرده نمیتونیم نعمت های بهشت خداوند. بهشت نصیب ما و شما هم مسلمان بکند. خداوند متعال باز می فرماید که این بهشت در نتیجه چی را برای انسان ها دادیم؟ آخذین ما آتاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك محسنین. یعنی همی متقین در دنیا محسنین بودن، نیکوکاران بودن. بعد از می فرماید که شب خیزی می کردن
و در وقت سحری استغفار می گفتند و مالهایشان برای انسانهای محروم و کسی که سوال میکرد از اونها برایشان میدادن، این نفقه میکرد مالای خدا. و بعد از خدا فرمود و فی الارض آیات للموقنین. سبحان الله، این موضوع بحث ماست دوستان. و فی الارض آیات للموقنین، در روی زمین آیات به معنای نشانه ها هست. آیات جمع آیه هست. آیه به معنای نشانه، یعنی آیات معانی مختلفی دارد، ولی در اینجا آیات چی است؟ مرادش یعنی نشانه هاست. و فی الارض آیات للموقنین، نشانه هایست برای کسانی که یقین کننده ها هستند، یقین دارند. یقین به این معنی است که اونها به خداوند ایمان دارند و یقین دارند که این آیات و این نشانه هایی که در روی زمین هست خالقش خداوند است. و فی الارض آیات للموقنین و فی انفسکم افلا تبصرون. ببینید در دو آیت خداوند متعال خلاص تمام مسائل برای ما بیان کرد که این از جمله چیز؟ از جمله شگفتی های آفرینش خداوند است. و فی الارض آیات للموقنین. اگر در همین یک آیه ما فکر بکنیم تمام مسائلی که جز برنامه ما شامل از می شود. و فی الارض آیات، یعنی در روی زمین نشانه های هست. این نگفت که و فی الارض آیتون یعنی یک نشانه است. آیات به این معنی است که نشانه های خیلی زیادی هست، خیلی نشانه ها هست. مثلا اگر در همین آیه ما کمی فکر بکنیم دوستا، و فی الارض آیات للموقنین، در روی زمین دوستا اینجا خدا متعال زمین گفت. و فی الارض، ارض در زبان عربی به معنای زمین هست. ما انسان ها در روی زمین زندگی میکنیم یا بالای زمین زندگی میکنیم. بزرگترین مخلوق در روی زمین چیست؟ اون مخلوق که ما میبینیم. بزرگترینش دوستا دریاها هست، بحرها هست، اقیانوس ها هست. اقیانوس اطلس هست، اقیانوس مثلا در جهان اقیانوس های خیلی زیادی هست. این دریاهای بزرگ که تقریبا 3 حصه زمین آب است و 1 حصهش خشک است. یعنی وقتی که ما زمین به 4 حصه تقسیم میکنیم، 4 حصه، 1 حصهش خشک هست، 3 حصهش آب هست. پس بزرگترین مخلوق در چی؟ در روی زمین دریاها هست، همین بحرها هست که عظمت این مخلوق اونها میبینن، اونها درک میکنن که سفرهای دریایی دارن یا سفرهای بحری دارن. در چی؟ در کشتیهای خیلی بزرگ، در کشتیهای خیلی بزرگ. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت یعنی همین کشتی های خیلی بزرگی هست، همانند کوه ها میگه در چی؟ در دریاها حرکت میکنن. همین کسایی که سفرهای بحری کردن یا میکنن اگر ببینن در این دریاها که خداوند چه یک مخلوق بزرگی را آفریده است. دریا آب هست ولی بالای آب همین کشتی ها حرکت میکنه، کشتی ها خیلی بزرگ، خیلی سنگین، ولی غرق نمی شود. اگر همین مسافرینی که در کشتی ها یا سفرهای بحری دارن فکر بکنن که آب از چه نوع آب هست، این آب دریا چه مخلوقاتی دو زندگی میکند، ماهی های بسیار مختلف،
نهنگ های بسیار مختلف و انواع ماهی هایی که در دریاها هست یکی از نشانهای خداوند است. دریاها از نشانهای خداوند است. مخلوق دومی بزرگی که در روی زمین هست کوه هست. دریا، کوه از جمله جمادات است. اگر شما در بعض جاهای در بعض کشورها دیده باشین آنقدر کوههای بلندی هست که به قله های از او انسان دیده نمیتواند، آنقدر بلند است. اگر شما یا دیده باشین یا تجربه کرده باشین خیلی کوه های بزرگی هست. این کوه ها را کی آفریده است؟ خداوند متعال آفریده است. همین کوه ها از جمله چیز و فی الارض آیات للموقنین، از جمله نشانه های خداوند است. آیات در اینجا چیز؟ در اینجا مرادش امی کائنات یا مخلوقات است. پس کوه ها هم یکی از نشانه های خداوند است. کوه ها را خداوند در روی بالای زمین آفریده است و کوبیده است. حتی در احادیث ذکر شده است که وقتی که خداوند متعال زمین آفرید زمین لغزش داشت، همانند زلزله می لغزید. میگه خداوند متعال کوه ها را آفرید همانند میخ ها بالای زمین او را کوبید و زمین از چی؟ از اهتزاز متوقف شد. یعنی اگر زمین همون لرزه را می داشت زندگی بالای زمین خیلی مشکل بود. امروز مثلا در بعض کشورها وقتی که زلزله می شود، زلزله یعنی یک نوع لرزیدن یا اهتزاز زمین هست. وقتی که به 6 درجه می رسد دیگر یک نوع انسان در نتیجه این اهتزاز زمین یا زلزله زمین یک نوع گیج می شود. انسان گیجی برش رخ می دهد. خصوصا مثلا کشور ژاپن زلزله ها خیلی زیاد است. در ژاپن است، در اندونزیا هست یا در بعضی کشورهای دیگر است. این چیز یک نوع اهتزاز در روی زمین هست. ولی خداوند میگه وقتی که زمین آفریده شد همین نوع اهتزاز داشت، می لرزید. خداوند کوه ها را آفرید و کوبید بالای زمین تا زمین از همین لرزه ها چی باشد؟ متوقف کند و این زمین چی باشد؟ یعنی مناسب به خاطر زندگی انسان ها و دیگر زنده جان ها باشد. این چی بود؟ یعنی مسئله بود که خداوند متعال در سوره الذاریات در آیه 20 موضوع چی را بیان کرد؟ و فی الارض آیات، یعنی در روی زمین نشانه های هست که شما هم باید فکر بکنید. یک نمونه بود که خدمت شما عزیزان عرض کردم. خداوند متعال ما شما را از بنده های مؤمنش قرار بدهد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.